در بازار سوژوری بیش از 54 سوبیکت خواجگی دار فعالیت دارند. در ادامه ماه ینور یونیو سال 2015 در این سگمنت بازار نفت 3 سوبیکت خواجگی دارند. جمعیت گازپروم نفت تاجیکستان 46%، агентии ذخیره مالی دولتی نزد حکومت 12% و جمعیت تاجیک پترولیوم 7.6% موقع برتری را اشغال می‌کنند. ولی در فهرست ما در این زمان جمعیت گازپروم نفت تاجیکستان 39% بازار را تشکیل می‌کرد، جمعیت تاجیک پترولیوم 13% و جمعیت آورون سپیکا 11% را موقع برتری را اشغال کرده است. و در بازار مواد سوژوری دیزلی 77% سوبیکت خواجگی دار فعالیت دارند. از بچه‌ها مثلا اخبار میگیریم که مثلا نرخ نفت در همین شمرود پایان رفته است، ولی که در ما برعکس همین هفته اخیر 30 درم گرم شد. مثلا بنزین نوی 92. چرا همه خیلی میشه؟ البته اون چیزی که شما میگید که در بازارهای جهانی بیرژا و نرخ‌ها یک چیز باید خواهد کرد، نرخ اصلا در بازار جهانی در بیرژا نرخ نفت افزایش خواهد یافت. یعنی نرخ بنزین، سوژوری، دیزلی بازارهای نرخ بیرژوی نیستند. و شما اوقات هستید که میگن که فیچرسی پاس‌تافکی، یعنی که انتخابی فیچرسی، یعنی که امروز اگر در بیرژای نیویورک بیایم یا که در بیرژای لندن بیایم کنیم، یعنی که وای امروز حتما وای نرخ همین نرخ نیست، یعنی که این نرخی هست که یک دو ماه پس وای پاس‌تافک کرده میشه، یعنی که اینطور وای خریدار همین روز خرید است، دو ماه پس وای نرخ همون با همین نرخ همون نرخ رو میگیرد برای کار. یعنی تغییریابی نرخ که امروز در بیرژا میشود نتیجهش دو ماه پس بعد وجود میاد و نرخ بنزین و سوژوری و مازوت دیگر است. برای همین و شرایط پس انتقالی همون چی است؟ برای همین امروز اگر یک نرخ $60 است یک بارل نفت پگاه مثال بگیم که وای میشود، این منطقا درست است. و دومین این فاکتوری اونی است که ما اساساً بنزین رو از فدراسیون روسیه هستم از روی واردات بنزین که معمولی هستم. جمعیت گازپروم نفت 44% تشکیل می‌کند. جمعیت پترول تاجیک پترولیوم 8.5%، جمعیت آورون سپیکا 8.1% و امید 88.7%. دیگر агентии ذخیره دولتی تاجیکستان هم همچون اشتراکی بازار اشتراکی دارد 11.8% تشکیل می‌کند. و باید خیلی کرد که ما اساساً از فدراسیون روسیه با بازاری تمام می‌کنیم که همه این شرکت‌هایی که هستند شرکت‌های جمهوری تاجیکستان هستند، شرکت‌های دیگر دولت‌ها نیستند. بسیاری ما میگن که نفت جمعیت روسیه هست، تمام درست است. یعنی گازپروم نفت تاجیکستان در جمهوری تاجیکستان با قید گرفته شده است و شرکت جمهوری تاجیکستان است، نه اینکه شرکت فدراسیون روسیه. اینو باید قید کرد. که مالکش مؤسس هم بله مؤسس هستن 99% حصه چی میگن و اکسیوی که هستن در دست همون گازپروم نفت روسیه میباشد، لیکن شرکت تاجیکی است، تاجیکستانی است. برای همین میکنه و نرخ سولار ما باید داریم، دینامیکا رو ما باید دینامیکا نرخ رو باید میکنیم، نظارت میکنیم. در کارخانه‌های استحصال فدراسیون روسیه نرخ بالا رفته است و از ما این نرخ در تمایلی بالا نرخ چی سوژوری دیزلی و چی بنزین موجود نظر میرسد. و یک چیز دیگر هم قید می‌گیم که وقتی که وارد میکنن ما برای وارد کردن و البته سوژوری با $2 فروخته می‌شود.
فکر میشه در وقتی که وارد میکنیم با از روی قربی که بانک ملی ترکستان معامله میکند ما باید اون را با پول ملی میکردن یعنی که اگر بدیم هزار پس کردیم هزار بابت کرد از روی قربی پیشینه چی بود از روی قربی امضایی که باید وارد میشود یعنی که 20% قربی پول ملی ما باید شرکتان رفته است و البته به واسطه اگر از روی پانسیونی تغییرات داریم و قربی ملی گردیم و از روی 6 سومونی که امروز وجود دارد گردیم البته ارزش سوژوری تغییر می‌کند. برای همین به واسطه اینجا یک ترتیب دوباره نرخ از قربی ملی ما هم رفتن قربی ملی وابستگی دارد.